با سلام و درود به دوستان عزیزم در کانال فارسی نت. خیلی ممنون که امروزم ما رو انتخاب کردین. در همین ابتدا میخوام از دوستانی که به تازگی همراه ما شدن خواهش کنم که لطفا ما رو سابسکرایب کنن و برای دیدن ویدیوهای بعدی ما زنگولک کنار سابسکرایب رو هم بزنن. در این ویدیو میخواییم با هاتون در مورد مواد غذایی که معجزه بخش برای رفع زانو درد هستن صحبت کنیم. پس تا آخر این ویدیو در فارسینت همراه ما باشید. تا زمانی که زانوها به درد نیایند، هرگز متوجه نمیشویم که تا چه حد به آنها متکی هستیم. مدیریت زانو درد مزمن کار ساده ای نیست، چون تقریبا با هر حرکتی از بلند شدن و نشستن گرفته تا راه رفتن و بالا رفتن از پله یا حتی جابجا شدن در رخت خواب زانوهای خود را درگیر میکنیم. در چنین شرایطی اگر زانو درد داشته باشیم تمام روزا درگیر این مشکل خواهیم بود. حتما تعجب خواهید کرد که اگه بدانید رژیم غذایی شما تا چه حد میتواند روی میزان دردهای بدنی شما تاثیر بگذارد، به ویژه وقتی پای التهاب هم در میان باشد. در ادامه مواد غذایی بسیار مفید و البته در دسترس را به شما معرفی میکنیم که تاثیر معجزه آسایی بر درد و التهاب زانوها دارند. با گنجاندن این مواد غذایی سالم در رژیم غذایی خود می توانید کمتر از داروهای مسکن استفاده کنید و در نتیجه در مجموع از سلامت بیشتری برخوردار باشید. 1. هویج. خوردن هویج برای تسکین زانو درد در حقیقت یکی از روش‌های درمانی طب سنتی چینی به شمار می‌رود. هویج‌های نارنجی سرشار از بتاکاروتن و ویتامین A، دو ماده ضد التهاب قوی هستند. ویژگی که این ماده غذایی را برای تسکین درد زانو کارساز کرده. برای اینکه بتوانید بیشترین بهره را از فواید هویج ببرید، باید آن را به صورت پخته میل کنید. اما اگر از خوردن هویج پخته خوشتان نمی‌آید، خوردن خام آنها هم ایرادی ندارد. برای کاهش زانو درد سعی کنید روزانه 2 وعده هویج مصرف کنید. 2. زردچوبه. زردچوبه حاوی ماده‌ای به نام کورکومین است که در حقیقت قرن‌هاست از آن در طب گیاهی به خاطر خاصیت ضد التهابی‌اش استفاده می‌شود. مصرف زردچوبه در وهله اول می‌تواند ریسک ابتلا به دردهای مفصلی را کاهش دهد و علاوه بر این از نظر توانایی تسکین درد تقریبا با ایبوپروفن برابری می کند. 3. سرکه سیب. سرکه سیب فقط یک چاشنی خوشمزه برای سالاد نیست. شما می توانید درد زانوهای خود را هم با خوردن سرکه سیب و هم با استفاده از موضعی از آن تسکین دهید. خوردن سرکه سیب روزانه 2 قاشق غذاخوری به از بین رفتن سموم درون زانوها که مسبب التهاب آنها هستند کمک می کند. اگر سرکه سیب را با روغن زیتون ترکیب کنید و آن را 1 روز در هفته روی زانوهای دردناک خود بمالید، همین تأثیر را خواهد داشت. 4. زنجبیل. زنجبیل را هم می توان به صورت خوراکی مصرف کرد، هم می توان به صورت موضع روی پوست. هر دو روش مناسب هستند، چون این ماده غذایی هم طعم هم رائحه بسیار خوبی دارد. عنصر فعال موجود در زنجبیل جینجرول نام دارد که یک ماده ضد التهاب قوی به شمار می رود. در واقع تحقیق بر روی افراد مبتلا به بیماری التهاب مفصل نشان داد بیمارانی که علاوه بر داروهای خود زنجبیل مصرف می کردن در مقایسه با بیمارانی که فقط از دارو استفاده می کردن کاهش درد بیشتری داشتند. بارنده کردن زنجبیل می توانید این ماده غذایی پرخاصیت را به هر غذای شور یا شیرین یا حتی چای خود اضافه کنید. روغن آماده زنجبیل را هم می توانید روی زانوهای ورم کرده خود بمالید و از خواص آن استفاده کنید. 5. گردو. گردو را می توان پادشاه مغزهای خوراکی دانست، چرا که سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 و آنتی اکسیدان است. موادی که برای تسکین زانو درد بسیار مفید هستند. علاوه بر این، برخی تحقیقات نشان داده علی‌رغم بالا بودن کالری آن، مصرف منظم گردو می تواند هوس خوردن تنقلات ناسالم را کم کند و بنابراین به کاهش وزن کمک کند. کاهش وزن یکی دیگر از راه‌های کم کردن فشار وارده به زانوهای دردناک به شمار می رود. 6. غلات کامل. مصرف غلات کامل می تواند به کاهش التهابی که مسبب دردهای زانوی شما هستند کمک کند، به ویژه اگر این درد به خاطر ورزش کردن بوده است. در مقابل مصرف غلات تصفیه شده التهاب را افزایش می دهد.
مصرف نان سفید را کنار بگذارید و به جای آن سراغ محصولاتی بروید که هر سه جزء اساسی غلات اصلی یعنی سبوس، جوانه و درون دانه را با خود حفظ کردند. به همین دلیل برنج قهوه‌ای، جو دو سر پرک شده، جو و نانهای پخته شده با آرد غلات کامل بهترین انتخاب در این زمینه به شمار می روند. 7. روغن خردل. هنگام خرید روغن خردل باید دقت کنید. خوردن روغن خردل که با هیچ روغن دیگری ترکیب نشده باشد بی خطر است. اما اگر این روغن با روغن‌های نارگیل یا زیتون ترکیب شده باشد، فقط می توانید آن را روی زانوهای دردناک خود ماساژ دهید و باید از خوردن آن خودداری کنید. روغن خردل یک چاشنی تند است که با اضافه کردن آن به وعده‌های غذایی خود می توانید گردش خون در قسمت زانوها را افزایش دهید و در عین حال از التهاب آن کم کنید. با تفت دادن کمی پیاز و سیر درون روغن خردل می توانید از فواید بیشتری هم برخوردار شوید. هم پیاز و هم سیر دارای ماده‌ای به نام آلیسین هستند که خاصیت ضد التهابی دارد. 8. آووکادو. آووکادو بافت کرمی خود را مدیون چربی اشباع نشده سالمی است که در خود دارد. بیشتر این چربی به شکل اسید اولیک است که تحقیقات نشان داده می تواند برخی از شاخص‌های زیستی التهاب را کاهش دهد. علت زانو درد شما هر چه که باشد، با فروکش کردن التهاب درد شما هم کاهش پیدا خواهد کرد. آووکادو یکی از معدود مواد غذایی است که قادر است تأثیرات التهاب آور مواد غذایی دیگر را هم به حداقل برساند. به همین دلیل اضافه کردن آووکادو به تقریبا هر وعده غذایی می تواند مفید باشد. 9. آلبالو. آلبالو یا آب آن برای افرادی که از زانو درد مزمن رنج میبرند میتواند بسیار مفید باشد. این میوه رنگ قرمزش را از مواد شیمیایی گیاهی به نام آنتوسیانین میگیرد که میتواند التهابات دردآور را کاهش دهد. علاوه بر این تحقیقات نشان داده آلبالو میتواند دردهای شدید و ناگهانی که افراد مبتلا به نقرس دچار آن میشوند را کاهش دهد. نقرس نوع بیماری التهاب مفصل است که به دلیل کریستال های اوریک اسید سفتی که در مفاصل شکل می گیرد باعث زانو درد می شود. 10. فلفل قرمز. فلفل قرمز به این دلیل برای زانو درد مفید است که حاوی مقادیر زیادی ویتامین C است. این ویتامین حیاتی به تولید کلاژن در بدن کمک می کند، ماده‌ای که به مفصل ها شکل می دهد و ماهیچه ها را به استخوان ها متصل می کند. ویتامین C با حفظ تاندون ها، قزروف و ربات هایی که مفصل های زانو را پوشاندن درد را کاهش می دهد و آنها را در وضعیت مناسبی نگه می دارد. به جای استفاده از یک داروی مسکن با خوردن مواد غذایی که ویتامین C زیادی دارند می توانید وضعیت زانوهای خود را بهبود ببخشید. 11. اسموتی آناناس، دارچین، جو دو سرپرک شده. با خوردن این اسموتی خوشمزه هم از فواید غلات کامل و ویتامین C بهره‌مند خواهید شد و هم از ماده ضد التهاب قوی موجود در آناناس که بروملین نام دارد. دارچین هم نه تنها درد و التهاب مفصل‌ها را کاهش می‌دهد، بلکه طعم رایه فوق‌العاده‌ای دارد. مواد لازم برای تهیه این اسموتی: 1 فنجان جو دو سرپرک شده، 1 فنجان آب پرتقال، 3 فنجان آناناس خرد شده، 1 قاشق چایخوری پودر دارچین، 1 فنجان آب، 1 قاشق چایخوری عسل است. همه این مواد را به جز جوی دو سگ پرک شده را درون مخلوط کن بریزید. مخلوط کنان روی دور کن.